میدونم وقت بعد از ظهور حضرت ظهور بقیه معصومینه، لحاظا خلاص نمیشه تا حضرت شهید میشن. روایت داره که حضرت سید الشهدا صلوات الله علیه زنده میشن و بر حضرت تجهیز میکنن و جای خودشون همینجا کربلا دفنشون میکنن. امام حسین میان، امام حسین امام زمان در این جهت فرق نمیکنن. یعنی تمام نمیشه، شروع میشه ظهور معصومین علیهم السلام از ظهور حضرت بقیت الله عجل الله تعالی فرجه الشریف. از اینجا شروع میشه. میدونم یعنی شروع عدل و اینا از اینجا میشه، نه اینکه بعد 9 سال که حضرت شهید شدن تموم میشه دوباره.